سفر به روسیه برای هر گردشگری میتونه جذاب و لذت بخش باشه. سفر به کشوری بزرگ با فرهنگ‌های متفاوت و با جاذبه‌های دیدنی فراوان. اغلب توریست‌ها از شهرهای مسکو و سن پترزبورگ دیدن می‌کنند. با مسکو، این شهر قدیمی و بسیار بزرگ با آثار دیدنی و زیبای شهری نگین این کشور محسوب میشه. کشور روسیه با وسعت شگفت آورش نزدیک به 17 میلیون کیلومتر مربع مساحت داره. مسکو پایتخت این کشور در شرق کشور بلاروس و کمی بالاتر از اوکراین جا گرفته. یعنی پایتخت در منطقه بسیار سردی نیست و در منطقه معتدلتر و گرمتر در غرب کشور قرار داره. برخلاف شمال روسیه که در زمستان به دمای منفی 50 درجه نیز میرسه، دمای زمستان‌های مسکو تنها تا منفی 10 درجه پایین میاد. مسکو با حومه خود نزدیک به 19 میلیون نفر جمعیت داره که پرجمعیت‌ترین شهر اروپا محسوب میشه. دومین شهر روسیه نیز با 6 میلیون نفر جمعیت شهر سن پترزبورگ. اگه در تهران گرونترین املاک در شمال شهر قرار دارن، در مسکو همه چیز از مرکز شهر شروع میشه و هرچی املاک به مرکز مسکو نزدیکتر باشند گرونتر هستند. نقشه شهر مسکو به شکل دایره است. این شهر حول یک نقطه و به شکل دایره گسترش یافته. در مرکز این دایره دقیقاً میدان سرخ جای گرفته. میدان سرخ مشهورترین جاذبه گردشگری مسکوه که از محبوبیت زیادی در میان گردشگران برخورداره و گردشگران زمان زیادی رو در این میدان سپری میکنند. میدان سرخ مهمترین میدان مسکو و روسیه و سومین میدان بزرگ جهان بعد از تیانمن پکن و نقش جهان اصفهانه. ساختمان‌های اطراف میدان هر کدام به نوعی دیدنی و قابل توجه هستند و برخلاف برخی از کشورها که با تغییر حکومت نمادهای حکومت قبلی را از بین میبرند، نمادهای حکومت‌های قبلی در روسیه دست نخورده در میدان به چشم میخورند. مخصوصاً کلیسای سنپاسلی که با گنبدهای بسیار زیبا و رنگارنگ به نوعی سمبل شهر مسکوه. مسکو به دریا راه نداره. رودخانه مسکو به صورت مارپیچ میان شهر میگذره، ولی طوری با شهر ترکیب شده که نمیشه گفت که شهر رو به دو قسمت تقسیم کرده. این رودخانه که در فصل زمستان و چه در فصل تابستان محل تفریح و استراحت مردم این شهره. کاخ مشهور کرملین نیز در مرکز شهر و در کنار این رود جای گرفته. این کاخ یکی از مهمترین سمبول‌های روسیه است و هر کسی که به روسیه سفر میکنه حتما عکسی از این بنا به یادگار داره. امروز کاخ کرملین به عنوان کاخ ریاست جمهوری نیز استفاده میشه. در این شهر بناهای بلند زیادی میبینید. میانگین کرایه یک خونه در مسکو نزدیک به 200,000 روبله که تقریبا معادل $2000. اگه قصد زندگی در مسکو رو دارید، باید بدونید برای زندگی در این شهر که خونه بسیاری از میلیاردرهای جهانه، ماهانه باید نزدیک به $2000 پرداخت کنید. البته پس از حمله روسیه به اوکراین، گردشگران زیادی از این شهر دیدن نمی‌کنند و بسیاری از خطوط هوایی دنیا نیز روسیه رو تحریم کردند و پروازهاشون رو یا کم کردند یا پروازی به این کشور انجام نمیدن. آرامگاه لنین واقع در میدان سرخ یکی از جاذبه‌های تاریخی و فرهنگی مسکوه. در این مقبره جسد مومیایی شده ولادیمیر لنین، بنیانگذار اتحاد جماهیر شوروی، به نمایش گذاشته شده. این آرامگاه در سال 1924 پس از مرگ لنین ساخته شد و از آن زمان تا کنون محلی برای بازدید علاقه‌مندان به تاریخ شوروی و انقلاب روسیه بوده. طراحی مقبره به سبک معماری آوانگارد انجام شده و با سنگ‌های مرمر و گرانیت ساخته شده. آرامگاه لنین همچنان یک از مکان‌های پربازدید برای گردشگران داخلی و خارجیه. خب دوستان، امیدوارم از این سفر جذاب به شهر مسکو لذت برده باشید و اگه این ویدیو براتون جالب بود لطفاً لایک کنید و با دوستانتون به اشتراک بگذارید و نظرتون رو درباره شهر مسکو و کشور روسیه در کامنت ها برامون بنویسید. و هر هفته 3 تا ویدیوی جذاب داریم، پس حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو فعال کنید تا هیچ کدوم از ویدیوهای جدید ما رو از دست ندین.